سلام دوستان عزیزم، امروز با یه آموزش بی‌نظیر جوجه کباب و معجون فوق‌العاده و دلچسب با ما همراه باشیم. از اونجایی که ما فردا مهمون داریم و مامان جونم میخواست غذا جوجه کباب درست کنه، دست به کار شد. در ابتدا مرغ‌ها رو با تیکه‌های کبابی آماده شده به مقدار لازم تهیه کردیم و سپس چاشنی‌ها و ادویه‌های لازم که اسمشو میبرن مامان جونم به اندازه قاشق غذاخوری هر کدومشون رو چشمی به این مرغ‌ها اضافه کرد. ابتدا زردچوبه، گشنیز، فلفل، پودر پاپریکا، سماق، زعفران، سس مایونز، خامه رو به این موادها اضافه کرد. و در آخر مامان 2 پیاز متوسط رو خلال کرد و به مرغا اضافه کرد. و در آخر تمام مواد رو که ریختیم رو با مرغا مخلوط میکنیم که قشنگ تمام چاشنی‌ها و ادویه‌ها به خورد تمام مرغا و تیکه‌های مرغ بره. سپس روی مرغا رو قشنگ میپوشونی با سیلیکون و توی یخچال قرارش میدی که جا بیفته. سپس مامان من آب نارنج رو به مرغا اضافه کرد که طعم و مزه بسیار خوشمزه رو به این مرغا بده. البته نارنج محلیه که باشه خیلی خیلی خوشمزه و دلچسبه. بعد از آب نارنج مادر جونم روغن مایه رو به مرغا اضافه کرد. راستی تا یادتون نرفته سابسکرایب و زنگوله بغل رو بزنید مرحله بعد این جوجه کباب رو ببینید. و سپس نمک رو به مقدار لازم به جوجه کباب زد که قشنگ طعم و مزه خیلی فوق‌العاده رو به جوجه کباب داده بشه. سپس گوجه رو آماده میکنیم برای کباب زدن. آب نارنج و نمک و روغنی که به مرغا اضافه کردیم و دوباره با هم میزنیم که به خورد مواد بده. الان نوبتی هم که باشه نوبت سیخ زدن مرغای خوشمزه و بی‌نظیره که برای کباب زدن آماده میکنیم.
بعد از مرغا نوبت که باشه نوبت گوجاست که گوجه رو سیخ میزنیم و برای کباب آمادهشون میکنیم. بزن بریم منقل رو آماده کنیم برای کباب خوشمزه. قشنگ یه آتیش فوق‌العاده‌ای برای کباب آماده میشه که مرغا رو قشنگ میچینیم و همچنین گوجه ها رو روی منقل که برشتی و خوشمزه برمی‌داریم. کبابا داره آماده میشه. توی هوای بارونی کبابا اینقدر خوشمزه و دلچسب هستن، خیلی خیلی جای همتون خالیه. شما هم درست کنید کنار عزیزانتون میل کنید. داریم کم کم سفره نهار رو بچینیم. به زیبایی تمام مخلفات کباب تو سفره قرار میدیم. بعد از اینکه سفره نهار رو چیدیم کبابا رو آوردیم. برنج کره شمالی هم روی سفره فوق‌العاده جلوه خاص خودشو داره. میاریم نوشیجان میکنیم. البته خیلی خیلی خوشمزه و دلچسبه این کره برنج شمالی که در ویدیو بعدی آموزش رو حتما ببینید و لذتشو ببرید. البته ما ایرانی‌ها رسم داریم دور همی کنار سفره غذا بشینیم و نوشیجان کنیم و یک روز زیبا رو با هم خاطره بسازیم. امیدوارم شما هم در کنار عزیزان دلتون این دور همی رو داشته باشید. لب خندان تو برق چشمان تو برده قرار از دل عاشق زاره با من بینوا بیش از اینم جفا گر مکن یارم. ای گل ارغوان همچون سرو جوان در شب تار من روشنایی تو چین و خطه رو و جانی